سلام. سلام. دست در نکنه. ممنون. ممنون تو. کاری نکردم. اصلا یک خورده برنزی بشیم شما نوچی نسیده. خواهشی کنم. ای دنیا کنه. چمه اضافه خواستم بیشتر بریزم ده نترسم صوت علامه نقش ده نترسم بعد یه خورده ده بیشتر بیارم بریزم چپه بیای به نفر اوه هم بیای خیلی گای کرمه جای جای خوبی؟ سلامتی؟ سلامتی؟ همین خواهدتین؟ سلامتی؟ خوشم رو دیم شو باید جلال پوشی چه دیم نه خواب جوی زشتی سلام
خوبی؟ خوبی؟ قربونت برم. سلامتی عزیزم. خوبی؟ آقا ودی آمد پشت میشه فهمیدی و من باجله میرو قربونت برم. دست در نکنی. دست در نکنه. خشه نه خشه. عزیزم خوش اومدی. غلطیش که این منطقه نیست. قربونت برم. خوبی؟ قربون پیرم. حالا چه ده؟ نبیه. تا پاویلون چردی که رفتی بفهمم. کارا بشه. دست در نکنه. نبرم دا. چردی خم تینا عزیزم. سش کدام تام نبی. حالا ما هم تقریبا چه تا سخت انگیزه. خوش میری یه نمود چند وقتی خوش تنها میدونی. والا ما یه تمیز یه ماه فیکس یه بلای دیاستان رفته یه اتفاقی سی واسه یه ماه میزون میداری خیلی بدی تجارت İşte inanmır Ben belki vereyim, olur tamam. baronu. قربونت برم. Sen ruzat çivan değil mi? Kıştın ayru. زموش کورنی زمو بخام ران کار کنم. لا زمو عرض. تمام شد. بفهمم. بیا. لا بشینی درد دوم. دا شایی می. قربونت برم. Ay çöyünü yeme tamı tombran bran secde. قربونت برم. تو بشی. خاطر. وای خسته و بیام یه تقریبا یه ماه دو ماه هی گردون بدین ایشا و اصلا ایشا رو نمیبینم جا تا در من بیت کردی میگفتم میسخت یاله دست راق دارم. یک ماه میزون میداری خیلی تو یاله کورن دا یاله کورافتی. یا الان خراب تخت یاله رفتی نزاعی ویدیون شدی میگفتم بیام شهر و دینت بجردم. خواستم بیام تیده دینت بجردم گفتم دا هیچ کنه نه زمو خودم چه راه مسیت بیشتر نرابم گفتم تو من بیت کردی وستایم. من بدین تیجشتم خردم به خانواده ای نجس بام زر بس که نجس پیشیم دارم و اشخانه تیکنم خب و درخواست لاخ دا و نشست خونه بهوش من نیبری مورد تابو واش بگم بیا تیخم زنده بکن. نونم اصلا خبرش نبود هیچ کاری بیدار اصلا هیچ که تو ده در فجر من هم نبید. وقتی نجس باردار هم هستو خدایا بیا به چه به تابه خیلی میمون داریم من باز رای آقا بیایه ایمان نداشته و زیرو به خدای اصلا یک ماه بیشتری میبینی تو گردم دلم سی تو رادمه رو زمونج و سوسانه تنجو بیه آخه هیچ که تیم نیست. من هم هیچ که تیم نبیدم. Tümür koy bir tüm şahı dini hanım geçti. ایمان زندگی بو یه چند پیچیده با خانمم زراعت کردیم رفتیم یه سری مشکل با مادرمینی داشتن یه ما اومدیم یه دا بیایید. دست در نکنه یا باشی دا تانی خوشحاله بودم چون اومد قربونت برم. همه اون مشکل داره هر چه باید مشکلی داره. دیمای کمی زربست داشتن مامانم بی و خواهرم با همسرم زربستی کردن عادیه سی اختلاف خانوادگی یه مدتی با هم به خیلی مسیر چند وقت پیش یه رادمه برد و نام تو موتی مامانم چه بس داشتی یه زینه من بسه داشت یه چه پیش کنم افسرده بی و چی یه آخر خیلی مشکوش بی خیلی موچی که بمششی چی و چی پیشش مثلا زندگی دنبال زندگی یا مثلا خواهم چستی نبسونم هیچ تامی یه ماه پیش با یه خانمی یه مشکلی داشتن هی بدین مادر میگشتم بعد اون یه مشکلی داشتن ترسم پیجیر مشکلی که بود بذارم فکر می خواهم مثلا لش خیانت کنم یا برای زنده بیجرم ها او خانم آرزو بی داخل می کوهستان خیلی 1 کیلومتر 2 کیلومتر نه اشاره خیلی میو کوهستانه. ببینید شو چه برای باجده. دیگه ما چی کردیم ما دیگه خانم و خرچ رو خونه بهوش باردارم خیسته هیچ الان ما همه دی مادر میگشتم ده کسی نداشتم چی برن نه هر چه باید مشکل داره هر چه باید زندگیش مشکلی داره. الان ما خانم رو درخواست طلاق داد مشکل طلاق داره ها حالا میتونم بیام بگم خانم میشه میری بی تعیین شی
باشه جشتی شاهد سی خوصی میتونم بیام هیچ این خمی دیرم وقتی خمی دیرم ساعت های دست پونه اسم که باید چیمه خانم هرودی خشته نام کوبی سال خیلی سختی چشیدم برف و بارون و هیچ کتم دیویم بیشتر به تجلیه داشتن مادر دماغ ده بزار چه را شما هونش زار چه بی طرف قراردادش بیان نامش در خدمت شما بس اسم هونت نویسی ده من هونه واسم هونه پیابی مده زخت یا زینه چی که به زوی دامو رفتی موره سی خاطر زیان زمو چه تصادف چی بی همه چه سر سیدمون سربازی مدن تو من فراغ چه نامه ای اومد همه گفتیم ایله چی من ازی؟ سرباز چی خواه آزمون؟ از زمو خرور شیش کرد همه خبر نوری از زمو چه رفتم بی سرکار من شهر سرکار مثل پیانه بوره بسین استوار مثل چه یه ماشی زیزریش کی؟ یه ساله بید زمو میل من پاشی بسی ما اصلا ایش کنه نوشی خیلی زمون هم داری زموی بدبختم فرار و فرار تا بین اون مکوتن رفت گید در رنگ نونی درام بیان آسیب بخیلی مو گفتم اول پیجی روگه بوی اصلا دت زمو هم دت سراغ اینون اصلا بطه جیرو یا نه الان زموش کورونه زمو بیخوام راه کردم اما بیشتر دست همی پیار همی سرباز چی مدن تو اونمو همو زینگی رنگ زنگی زنیم مهندس یا یکی بعد بره به ده هر ابرو ریزی کنی زیرو و مگو معده یه دو همیشه را پره منم الان سرعت چه سی داشت؟ قراردادت اماره بیست اسم هونت ننشستی تو من نترسم گی چیلی و زوری دارم چیلی اتونه و زوری دارم مت موچ اومدیمش هر روز ایمه سربازی مدن تو ما هر گفتم بتا برا بزن ممکو برا سرباز اومد زمون جدی حتی سبه چی دست اومد کوم زبستون گفتم هر چی دمونه بیا زینه همیمه اصلا عقل مثل نیستی اصلا ایشان نونی دشت نورین سواد نورین بیشتر سر بالی فراری کرد میگفتم تو دست راقی به هم نجرفتید زمو هره اصلا هیچ کده به دیویم اصلا هره من موشه بانه روزی دست چه بخونه نه رفتم هم پیش باشه دکانه بیم خیلی بیکونو بشید ما ویدیو جل مردم نجر خمه ایگاری قضا زهر راستی کنه نه هی سومت سی سومت بخم وردیم دست دست در نکنه ایدان یا ممنون دمه جن انشالله عمری بو دوبران کنسید دست در نکنی جون دیگه مردم من چی میخواست تو اصلا قربونت برم کانوی خشمه رئیس سلام خداحافظ قربونت خیلی ممنون خداحافظ دست در نکنه سلامت مسئول نیاز داری با خود بودی نه همه چی دارم دست دارم قربونت برا سلامت لکی نمیده تو خدایا دای دوجو ایمیلی کتاب کنمونی زری راستی یه خورده شیده برنزه یه خورده برنزه دو کنم بیاد دیدم یه دون ایمیل بیاد در دیدم رو چیزا ها نابزن شهر چی نبود ماما پر دا سیکنی خطینا آزیرو هست بس قط آزم کیم رنسی مال دا نیرم مال در دیدم چی سه؟ هذا مال خزانة این خمونه چند ساخ اینو زاچی مهندس دامو مهندس آرده نومه مهندس چی ده دا بیار زینه ای مهندس خوشکس شره مهندس چیش مصدا ما هذا نترسم اون واسم رو زینه دم ده قیمه دم توی نونو پیل زینه گاز چی؟ زینش تیگو چی؟ همه هم اصاشو همی گب پیل او بیا پیل باق بیا ما پیل خود زینه همسایه سراب تی کنال داری یه چی ده این دام ده اوی من اول بیا جد بس خدایا
این همسایه ربط قرارداد داره، ربط خونه داشت توی می زندگی گاز بادی پیل بخدی تهیش کنه نوری چیره پیل بریما پیل بری چی؟ استفاده چی بری؟ نه پیل ممی گاز بیچی الان اوزن سکاره بی اوزن سکاره تو گرسن گی پیا اینه دوامو چی ده دوام گمه مسئولم نه باطیری ادم دقیقه سال باز بیادم تو بمگو سون کالا ما نگیم بی بگم چه درد ما برام پیلی کار چه بودم فتت سیخ از ایرو میگفت اون سیخ الان جای بهتری راست شدیه زندگیت مرفعه داریم آسایش زندگی کنی خود راد میر من بگفتم چه ما پراد میر حالش خوبه راد میر ها ها راد میر کوه مادر ها ما اتفاقی بسته راد میر کوه نه مادر میگم من اتفاقی بسته راد میر تیت خوب ها میگم راد میر کوه نه رامر تمیلا کوه نه الان بس هم کوه نه مادر میگم راد میر کوه نه زمو برخوش بردش که دانی طریق تور ایرو زندگی کنه با زمو های رومت اخمه میرو شما بردش تیشی بس استمانه گخمی بنا زفتش مرید ظالمتی را گفتم بگو تو کورنی نه سیه میبنده گفت ما زمو گخم موظف شد الان مطمئن و راد میر تیز زمونجه گی بریمش الان با کور زمونجه پیدا کنم زمو گی میخوام رای زای کار کنم ها زمو میخوام رای زای کار کنم مادر خیلی بسیده تزن که تابره من شهر تابره من اونو کوه نه نیرم چی خیلی روی سری هستن تو نیترم دا بیایم میشه یعنی چی نیترم یعنی چی نیترم من نمیچی چطوره مادر سوال به جواب بری سم غذا نیخه هیچ کرده میچی اینی واش نه چه دانچه بگو زیونی واش رسوندن دا محسوس نیچه مجا جری ده می گفت اینا تو بازی نم چطوری مثلا چه تو چردم یا هم بدبختی اون خونم من زیری چنو بیرم انسان تایتون چه بگو مثلا در این دخالتی کنی همیشه جری ده الان سوسو ناراحتی بود تو خمدن میسوسا سیکرم الان کوه نه الان راد میر کوه نه ایگه نونو با کوه را با زموگی کوه برای زفتش کنم من نتای سوم بیار خود میشی زمون سوی تا بس سوان زد تمشه جری دی بما بدن میسوسا سی تو همیشه من هم به حسابی کنی مادر مخوام پی بردم اصلا تو بد نیستی مثل زینم اشتباهی شه ولی الان زنابالی من حسابی کنی الان سی گیری بی تو بدن میسوسا جیجیو زندگی ما دوریم الان زمون ستوی تا راد میره زفت کنه به زفتش بری رو نون تا ستوری از یه زندگی کنی بری سپای رو بری تا خونی درست کنی بلنده بود بلنده بود هی خدا
زمونش کوینه سوسانا کوینه سوسانه همون خوابگاهشی درسی خونه رادمه کوینه نجس او رفتی درخواست لاخ داری چه زنده ایشی میدارم ستایی باز سر داشته بومو من گفتم برای درخواست دیگه به بعد تو زنده بیا ای ما سو بیری اصلا زنده ای باید سنو بویه don't say رامي يا عندها تيت زموين سمای من خبر رادمر نارم میگن تیز زبط شیکنی تو بسم دوی نگه داری بشیکنی دوی جا پوشیکنی فکر کنم تو من روستایی یا من شهری من آرامش زندگی کنی ما میشه رامي يا تندات زون میکنم زخ بهش نخواست بری نی خانه راحت بود بلنده بود بلنده به ستا بخیری برای خونه رمه کار درستی کنی رنج اون رادمر یارم برای بلنده بود بشی تایت سی بیام آره خبر خسته ام تایت سی بخریم اصلا اخت ناراحت نکن همه چیز درستی کنم قبلا خیلی بدبختی سیمو پیش اومدی همه چیز درستی کنم ناراحت چی اصلا نبود سنه سخت انگزشت دارم خیلی سخت انگزشت میزندی یا الهی تا بخیر ببینیم خلاص چی خواهی خیلی ندرا پانتو ای خدا اصلا ما داریم تو شدیشه اون تو ایره بود دار هیچ اصلا به زن و نوم چی بیه ازیرو تو گفتی من رفتم کنده مثل چون داخل شهر سی خود مرفع داری زندگی کنی مثلا چند زمستون من این جو سخت انگزشت میشه ناراحتیم گفتم تو کورنی سیکنی گفتم پروگرام همه خوش نیایم میدونم کندای خدا دیده هیچ نه آشتم چی راست کنه داغه متاسف خوشمزه اما داغه صوتم خوشمزه